یه بنده خدایی فوت میکنه، اون دنیا خدا بهش میگه که شما جهنمی هستی، برو در اعماق دوزخ. طرف میگه بابا گفته بودن خدا مهربونه فلان، همین جهنمی هستی برو تو دوزخ. خدای متعال میبینه اینجوریه، میگه خب حالا بیا خودت انتخاب کن کجای جهنم میخوای بری. طرف میره تو درهای مختلف جهنم گوش میخوابونه، میبینه تو یکیش دارن شلاق میزنن، یکیش یارو داره جیغ میزنه فرار میکنه، اون یکیش گوش میخوابونه، میبینه که صدای خاصی نمیاد، هر چند دقیقه یه بار فقط یه نفر میگه آقا موج نده، آقا موج نده، آقا موج نده. میگه خب اینا احتمالاً الان توی استخری دریایی جایی هستن دارن شنا میکنن، یا شنا بلد نیستن دارن خفه میشن. اینا منم میگم شنا بلد نیستم، آقا من میخوام برم تو این. درو وا میکنن، میبینه که بله تو استخرن، ولی همه تا اینجا گلاب بروتون تو گوه توی لجن و کثافت قرار گرفتن و اینجوری وایسادن و هر چند دقیقه یه بار میگه آقا موج نده، آقا موج نده. درود به همتون و ماچ به کلتون. به کوانتا ویژن خوش اومدین. همین اول ویدیو بابت سر و صداهایی که ممکنه بشنوین عذرخواهی میکنم. امشب چهارشنبه سوریه و به احتمال زیاد، البته امیدوارم و اتفاقا موضوع صحبتمون تو این ویدیو هم بی ربط نیست به این سر و صداها، چون صدا یک موجه و ما قراره راجع به امواج صحبت کنیم. اصلا مفهوم موج چیه و چطوری وارد فیزیک شده؟ خب ما توی فیزیک حرکت رو داریم، یعنی یه جسم مادی میتونه حرکت کنه اینور اونور، و یه مفهوم دیگه داریم به اسم موج که اونم حرکت میکنه ولی حرکت جسم مادی نیست. ساده ترین مثالش آبه. وقتی یه قطره میفته وسط آب، یه دایره دورش تشکیل میشه که شروع میکنه دور شدن تا یه جایی که فید میشه و محو. حالا اگه این قطره مدام بخوره روی اون آبه، هی این موجه ایجاد میشه و حرکت میکنه. ولی آیا این ذرات و مولکول ها و قطرات آبن که دارن حرکت میکنن؟ نه. مثلا شما اگه یه دونه چوب پنبه بندازین رو آب، این سر جاش هی بالا پایین میره. تو امواج دریا اگه یه کشتی مثلا موتورشو خاموش کنه و همونجا وایسه، هی همینجوری بالا پایین میره، با اون موجا حرکت نمیکنه جلو بره یا عقب بره که. در نتیجه ماده در حین حرکت موج حرکت میکنه، اما نه در جهت موج، سر جای خودش نوسان میکنه. پس این چیه که داره با موج جابجا میشه؟ آفرین، انرژی. گفتم صدای موجه. چطور؟ ما وقتی که داریم یه صدایی رو تولید میکنیم، چه صدای قشنگی دارم، این تارهای صوتی ما سر جاشون دارن اینجوری حرکت میکنن و این حرکتشون به هوای اطرافشون منتقل میشه. این هوای اطراف فشرده میشن و این فشردگیاست که پشت سر هم حرکت میکنن و در طول هوا جابجا میشن تا مثلا به گوش شما میرسن. و حالا اونجا یه سنسورایی وجود داره که اینا رو دریافت میکنه و ترجمه میکنه و به مغز میفرسته، که اون یه مبحث دیگه است. به عنوان یه مثال ساده یه طنابو در نظر بگیرید. یه طناب خیلی بلند که من از اینجا انداختم تا چند کیلومتر اونورتر. این طنابه رو من اگه یه اینجوری بکنم، تپی که روش ایجاد میشه شروع میکنه حرکت کردن و جلو میره. خود طناب داره حرکت میکنه؟ نه دیگه، همچنان تو دست منه. پس این ذرات طنابن که در راستای حرکت اون سیگناله دارن بالا پایین میرن. اگه من اینو هی ادامه بدم، هی اینجوری تکون بدم، این تپ‌ها پشت هم ایجاد میشن و شروع میکنن حرکت کردن. به اون یه دونه میگیم سیگنال. دیدی میگن سیگنال ضعیفه، برو نمیدونم آنتن تکون بده، یا مثلا آنتن نمیده فلان. اینا سیگنال هاست که ضعیف و قوی میشه. یعنی هرچی ما اینجوری مثلا شدیدتر تناب تکون بدیم، این سیگنال قوی تر میشه. حالا این ادامه دادنه و پشت هم تناوب دادن به این حرکت باعث یه چیزی میشه به اسم فرکانس. این اگه سیگنال باشه، اون وقت این باعث ایجاد فرکانس میشه. هر چقدر این بالا پایین رفتن اون منبع تندتر باشه، این فرکانس بیشتر میشه. به این قله تا قله بعدی هم میگن طول موج. صدا رو این معلومه طول موجش از اون کوتاهاست، فرکانسش خیلی زیاد. هر چقدر این طول موج کوتاه‌تر باشه، خب معلومه دیگه فرکانس بیشتره دیگه. ما دو مدل موج داریم. یکیش اینه که این حرکته و این ایجاد فرکانس در راستای عمود بر حرکت موجه، یعنی اگه ما فرکانس رو اینجوری داریم ایجاد میکنیم، موج داره اونجوری حرکت میکنه. اینو بهش میگن موج عرضی، چون فرکانس در عرض حرکت موج ایجاد شده. یه مدل موج دیگه هم داریم که اتفاقا صدا هم از این مدله. اون موقع ایجاد میشه که
ما ایجاد فرکانسمون هم در راستای حرکت موجمون باشه، اینجوری حرکت کنه. اینو بهش میگن موج طولی. ما وقتی داریم این صداها رو تولید میکنیم، این تارای صوتیمون دارن پشت هم این حرکت رو به هوای اطراف منتقل میکنن. سازوکار تولید صدا در سازهای موسیقی هم یه همچین چیزیه. مثلا اگه این یک نی باشه به صورت استوانه‌ای، این کسی که اینجا میدمه و هوا رو وارد میکنه داره یه موجی رو ایجاد میکنه که هر چقدر فرکانس این موج بیشتر باشه اون صدای زیرتر میشه. فرکانس این صدا با فرکانس این صدا متفاوته. اون صدا کلفته تعداد این طول موجا توش کمتره، یعنی طول موجش بلندتره، ولی اون صدا زیره تعداد این امواج توش بیشتره، طول موج کوتاهتره، فرکانس بیشتره. صداهایی که تو اپرا هنرمندا از خودشون در میارن، سوپرانو، اون یکی چی بود؟ سوپرانو و تنور. سوپرانو و تنور که مثلا اگه تا اینجای ویدیو رو خوشتون اومده و از نحوه بیان من راضی بودین، لطفاً لایک کنین و نظرتون رو حتما برام کامنت کنین. در ضمن اگر هم تا الان دنبال نکردین سابسکرایب بزنین دیگه. یه مفهوم خیلی مهم ما توی امواج داریم به اسم برهمنهی. اگه من این یه سیگنال رو الان بفرستم اینوری و یه سیگنالم از اونور حرکت کنه بیاد به سمت اینا وقتی به همدیگه میرسن همدیگه رو اینجا تقویت میکنن، یعنی با همدیگه جمع میشن. این میشه برهمنهی سازنده. حالا برهمنهی مخربم داریم. چطور؟ اگه این سیگنال اینوری داره میاد، این یکی اینوری بیاد، اینا وقتی اینجا به هم میرسن همدیگه رو خنثی میکنن و دیگه شما ظاهرا اینجا سیگنالی نداری، در حالی که داری، چون وقتی که از هم عبور میکنن این اونوری راهشو ادامه میده و این یکی هم اینوری راهشو ادامه میده. اینجاست که وقتی میگیم ماده با موج منتقل نمیشه معنی پیدا میکنه. هر موجی یه سرعتی داره، این سرعت که این برابره با این طول موجه ضرب در این فرکانسه. اگه از نظر ابعادی هم بررسیش کنیم این طول موجه به متر یا سانتی متر دیگه طوله و این فرکانس واحدش بر ثانیه است. یعنی اینکه هر تعدادی ما این حرکت رو در یک ثانیه انجام بدیم اون فرکانسمون رو تعیین میکنه. اگه ما یه بار توی ثانیه انجام بدیم میشه 1، اگه 10 بار بتونیم انجام بدیم میشه 10 و به همین ترتیب الی آخر. فرکانس امواجی که ما دور و برمون داریم مقادیر عجیب غریبی داره که از اون منبع تولید کننده شون میاد. خب با این اوصاف این طول موجه رو اگه بر حسب متر بگیریم و این فرکانس بر ثانیه باشه، اینا در هم ضرب بشن میشه متر بر ثانیه که همون واحد سرعت میشه. پدیده های موجی یا امواج رفتارهای خاصی رو توی آزمایش‌ها از خودشون نشون میدن. یکی از معروف ترین این رفتارها پراشه و یکی دیگه‌اش تداخل. در مورد تداخل دوشکاف توی این ویدیو مفصل توضیح دادم براتون که یه مقدمه‌ای اصلا بر فیزیک مدرن و به نظرم اگه ببینیدش یه سرنخ‌های خیلی مهمی رو به دست میارین. حالا اینجا یه خلاصه‌ای از پراش براتون میگم. اگه ما اینجا یه منبع موجی داشته باشیم مثل یه لامپی که داره نور میتابونه، که حالا در مورد موج یا ذره بودن نور بعداً مفصلاً باید صحبت بکنیم، و اینجا یه صفحه‌ای رو قرار بدیم که وسطش یه سوراخ هست و این پشت هم یه صفحه‌ای رو قرار بدیم که بتونیم تأثیر این سوراخ رو بر این امواج روش نگاه کنیم. خب دم دستی ترین تصوری که ما میتونیم داشته باشیم اینه که این نور بیاد به این سوراخ برخورد کنه و اینجا یه شکل سوراخ بندازه واسه ما، در حالی که اینجوری نیست. اینجا یه الگویی ایجاد میشه به این شکل، یعنی یه راه گورخری دایره‌ای. چرا این اتفاق میفته؟ چون اگه ما اینا رو موج در نظر بگیریم، مست کردن همینجوری دارن میگازن. البته
واسه اینکه ما این الگو رو ببینیم بستگی به یه چیز دیگه هم داره. ابعاد این سوراخه در حد ابعاد این طول موج نوره باشه، یعنی باید خیلی خیلی کوچیک باشه. در صورتی که بزرگتر باشه ما همون نقطه رو میبینیم، چون این الگوها تو ابعاد خیلی ریزی اون وقت ایجاد میشن که برای ما قابل دیدن نیست. حالا این موجه که میاد اینجا چه اتفاقی براش میفته؟ به لبه های این برخورد میکنه و میاد اینا با هم تداخل میکنن و یه سری جاها این اتفاق میفته، همدیگه رو تقویت میکنن مثل این جاهایی که پر رنگ دیده میشه، و یه سری جاها این اتفاق پایینیه میفته، یعنی اینا میان همدیگه رو خراب میکنن. واسه همین اینجاها این وسطاست که تاریک دیده میشه. خود همین الگوی پراش و الگوی تداخل که توی اون ویدیو توضیح دادم، به علاوه نظریه الکترومغناطیسی ماکسول که توی این ویدیو مفصلتر توضیحش دادم، اینا همه مدارکی هستن بر موجی بودن نور، ولی در مقابلش یه سری نظریات و آزمایش‌هایی هستن که ذره‌ای بودن نور رو ثابت میکنن و این خودش تا مدت‌ها مایه سردرگمی و گیجی فیزیکدانا بوده. ویدیوی بعدی که در مورد نور داریم قرار توش مفصل به این دعواه بپردازیم و ببینیم مدرک هر کدوم از این نگرش‌ها برای اینکه نور موج یا ذره چی است. اون خودش یه بحث خیلی جذابیه. در مجموع اگه بحث‌های فیزیکی به زبون ساده رو دوست دارین، سابسکرایب رو بزنین، اون زنگوله بغلش رو هم فعال کنین تا از ویدیوهای بعدی با خبر بشین. منتظر کامنت‌های سازنده و روحیه بخشتونم هستم. تا ویدیوی بعدی موج ندین.